مشق. حا زبر حا، با زير بي، حابي. طا زبر طا، حابطا. لام زبر لا، با زير بي، ثا زبر ثا، لبثا. همزة زبر آ، با زبر با، آبا. تا زير تي، آباتي. را زبر را، حا زير حي، راحي. ميم زبر ما، راحيما. سين زبر سا، خا زير خي، ساخي. را زبر را، ساخرا. يا زبر يا، دال زير دي، يدي. يا زبر يا، يديا. همزة زبر آ، ذال زير ذي، آذي. نون زبرنا، آذينا. با زبر با، را زير ري، باري. قاف زبر قا، بريقا. شين زبر شا، را زير ري، شاري. با زبر با، شاربا. حا زبر حا، سين زير سي، حاسي. با زبر با، حاسبا. خا زبر خا، سين زير سي، خاسي. را زبر را، خاسرا. خا زبر خا، شين زير شي، خاشي. يا زبر يا، خاشيا. را زبر را، ضاد زير طي، راضي. يا زبر يا، راضيا. غين زبر غا، ضاد زير ضي، غاضي. با زبر با، غاضبا. صاد زبر صا، عين زير عي، صاعي. قاف زبر قا، صاعقا.